زاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان. هموطنان عزیز، مهمانان ارجمند، حاضرین گرامی، جشن بین المللی نوروز سالانه مردمان آریایی را که یکجا با فصل بهار یعنی ایام احیای طبیعت سرزمین ما از جمله پایتخت عزیزمان شهر دوشنبه را باز هم دلکش و زیبا گردانیده است. به کل مردم مملکت و همه ساکنان پایتخت کشور صاحب استقلالمان تبریک میگویم. نوروز که در جمهوری تاجیکستان به شرافت استقلالیت دولتی با تمام غناوت و رنگارنگی آن احیا گردید. حالا به جشن ملی و دولتی ما تاجیکان و رمز خودشناسی و افتخار ملی، وحدت و همدلی مردم و پیوند نسل‌ها تبدیل یافته است. نوروز در واقع یکی از کهن‌ترین جشن‌های مردمی بوده، تاریخی بیش از 6000 ساله دارد. تجلیل نوروز از قدیمترین زمانها تا به امروز جزئی ترکیبی و هستی و هویت قوم‌های آریایی از جمله تاجیکان به حساب می رود. دلیل اساسی عمر طولانی داشتن نوروز طبیعی بودن آن است، زیرا محض در عرفه نوروز طبیعت احیا شده، زمین قبای سبز ببر می نماید، مرد دهقان به کشت بهاری آغاز می کند و با امید و نیت به دست آوردن حاصل فراوان به زمین دانه کشت می کند. دیگر اینکه نوروز ایام توازن بین طبیعت و انسان بوده، برابر دیگرگونی کلی طبیعت روح انسان را نیز به کلی تغییر می دهد و او را به روز نیک و روزگاری آباد امیدوار می سازد. نوروز با همه حسن طبیعی و زمینیش نمونه یک فرهنگ و تمدن عالی به حساب رفته. از دوره‌های دیرین برای محبت و صمیمیت و همدیگر فهمی و وحدت بین انسان‌ها زمینه بهترین معنوی فراهم آورده است. در رابطه با این باید گفت که یکی از جنبه‌های اساسی فلسفه نوروز به صفت جشن ماهیتاً عاموی و مردمی در برابر میان آدمان ظاهر می‌گردد. یعنی نوروز را خرد و بزرگ آزادانه جشن می‌گیرند و برابر به خرسندی می‌کنند. نوروز امساله برای ما جشن تاریخی میباشد. در روز این جشن باستانی و روز جهانی آب، مجمع عمومی سازمان ملل متحد در جلسه مخصوص خود 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018 2028 را رسما آغاز بخشید. این رویداد
این رویداد در حقیقت مایه افتخار کل مردم تاجیکستان است، زیرا تشبث چهارم کشور ما در سطح گلوبالی و به خاطر حل یکی از مشکلات اساسی زندگی اهل بشر، دسترسی به آب تازه آشامیدنی در مدت 10 سال آینده در مقیاس سیاره عملی می گردد. وابسته به این می خواهم خاطر نشان سازم که هرچند ما در سرگه آبهای مصفا قرار داریم، باید به شکرانه این نعمت بزرگ طبیعت همیشه سرشته‌کار باشیم و از ذخیره‌های آب عاقلانه و صرفه‌کارانه استفاده نماییم. همدیاران عزیز، شهر دوشنبه همچون مرکز سیاسی دولت استقلال تاجیکان در رشد فرهنگ ملی و تحکیم معنویات جامعه نقش کلیدی دارد. همزمان با این ساکنان پایتخت کشور عزیزمان در تحکیم دولتداری ملی نقش ارزشمند بازیده دستاوردهای وطنی محبوبمان را در عرصه بین المللی به طور شایسته معرفی می‌کنند. اطمینان دارم که ساکنان پایتخت منبع نیست برای تطبیق برنامه‌های قبول کرده حکومت مملکت، از جمله به خاطر عملی گردانیدن نقشه چهارمینه‌های وابسته به سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی سهمی ارزشمند و وطن دوستانه خود را می‌گذارند. امروز پایتخت کشورمان به مرکز ترغیب هنرهای مردمی و دستگیری و رشد سنت و آیین‌های باستانی خلقمان تبدیل یافته است. در این شهر زیبا منتظم آزمون‌های گوناگون و نمایش‌های هنرهای مردمی برگزار می‌شوند که در آنها نمونه‌های هنرهای مختلف خلقی از شهر و ناحیه‌های مملکت به نمایش گذاشته می‌شوند. می‌خواهم با قناعتمندی اظهار نمایم که این اقدام خوب خصوصاً در دوره آمادگی به نوروز امسال و روزهای تجلیل آن گسترش و وسعت بیشتر پیدا کرد. اطمینان دارم که کل مردم کشور از جمله ساکنان با ننگ و ناموس شهر دوشنبه با شکرانه صاحب اختیاری و صاحب وطنی، صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی در آینده نیز به خاطر تحکیم اقتدار اقتصادی دولتمان، آبادی و پیشرفت وطن محبوبمان، روزگار باسم آسوده هر یک عائله تاجیکستانی عزیزمان با حس بلندی ملی و وطنداری سعی و تلاش خواهند کرد. در این لحظه های بسیار فرح بخش ایدانه بار دیگر کل مردم شریف تاجیکستان و همه ساکنان پایتخت را به افتخار نوروز، جشن بزرگ ملی و سال نو اجدادیمان صمیمانه تبریک گفته به هر یک شما تندرستی و سربلندی، اقبال نیک و روزگار پرفیض آرزو می نمایم. نوروز فرخ و نپای مبارک باشد همدیاران عزیز.
اول آبادی این جهان بر سخن باشد که پروردگار عالمیان فرمود می باش و عالم و کائنات گسترده شد. سپس جهان را اندیشه ها در صورت سخن اداره کردند. تا سخن نبود خاطرات تاریخ هم نبود، زیرا تاریخ در پایه خاطرات استوار و پابرجاست. انسانیت از ابتدای ابتدا و آغازها غفلت زده و بیخبر بود تا جایی که نمیدانست که هست. چون هستی خود را دریافت درماند که از کجاست. پس با نیروی تفکر در جستجوی سرآغاز آغازها شد. چون به حقیقت نزدیک شد حیران ماند، به خود پیچید و از رسالت خود پرسان شد. و این سؤال هزار ساله هاست که انسان را به سوی معرفت و حقیقت پیش میبرد. یکی از این بازیافت‌های او کشف اعتدال روز و شب در حرکت منظمی 12 برج آسمانی و تولید روز نو یعنی نوروز است. پاینده باشی نوروز. من آنم که همه سازم نظاره با استرلاب بر ماه و ستاره. معین می کنم دوران خورشید شود تا سری گردون آشکاره. ز تقویم دقیقم بهره بردار در این دنیای بی حد و کناره. فروردین ماهم، ماهی نوروز گلفشانم، برابر می شود روز و شبم. من اردو بهشتم، ماه نور و آتشم، دنیا بهشت آسا شود از مطلبم. من خرداد ماهم، ماه گندم، ماه میوه هستم و پاکی دمد از جان من. من تیر ماهم، ماه ذوق و شوق و الهامم،
پر از اختر بود دامان من. من مرداد ماهم، ماهی حفظی آدم و عالم من هستم، با گیاه و با دوای خیشتم. من شهریور ماهم، ماهی یاری و برادر خواندگیم، با سرود و با نوای خیشتن. من مهر ماهم، ماهی مهرم، آفتابم، مهرگانم، چشمه رزقی فراز. من آبان ماهم، ماهی باران و خزانم، روزی من کوتاه و شبهایم دراز. من آذر ماهم، ماهی گرمی و صفایم، آتشی سازندم در زندگی. من دی ماهم، ماهی آغازی زمستانم، دمی آسودن بر زندگی. من بهمن ماهم، ماهی سردم، لیک جشنی صده من مژده آرد از بهار. من اسفند ماهم، ماه گلهای نخستینی بهارم، ماه شادی و برارم. سبزه دامان دشت و کوه سارم، غنچه پر از نشاطی شاخسارم، میسه امیدواری کیشزارم، با نسیم صبحگاهی گل نثارم. من بهارم، من بهارم، من بهار. با شمایم سرفراز، آبادی اینجاست، نصرت و فرخندگی و شادی اینجاست. کشور آزاد است و هم آزادی اینجاست. با شما اوج و برارم، صبح و شامی فیض بارم. من بهارم، من بهارم، من بهار. من نوروزم که در خود پیامی آفرینشی طبیعت، زمین و زمان و انسان و جهان را آورده‌ام. چون ره به همه جهان کشیدم امروز، با فاتحه صدا رسیدم امروز. در چهره افروخته پیر و جوان، من چهره خیش را بدیدم امروز. این کشوری مهر است و برادر خواه است، زیب و هنرش نازش هر سیاح است. سرچشمه 10 ساله آب از اینجاست، یا از دلی پیشوای دلاگاه است. نوروزی شمایم و خزان نیست مرا، جز نامه وحدت ارمغان نیست مرا. صد شکری وطن گویم و استقلالش، حرفی دیگر گردی زبان نیست مرا. شاد آمد با نخوتی خوش و بهر و شاد آمد، در بالی نسیمی گری آمد از ما، بله همی پیش از سفر شاد آمد. نوروز آمد، نوروز آمد، نوروز آمد، نوروز آمد. از بند تراوت و
تنتنه‌ای ضیا و چشمی روشن بخشیده به بهر زیب و فرشاد آمد بر هر در و هر محفل و هر تنتنه مهمان عزیز و معتبر شاد آمد نوروز آمد گلروز آمد نوروز دل افروز چو پیروز آمد چون تنتنه‌ای نیاب بزمی سمنک با نور ملی فتوح و نشاد آمد این موده دلی حزینی خود را خالی با گریه تا ابری گذر شاد آمد نوروز آمد گلروز آمد نوروز دل افروز چو پیروز آمد منم آنوهیتو نخست در ظلمات آسمان چون قطره آب به صورت اشک درخشیده در حریم نور به زمین چکیده فرو رفتم خروشان از قعر زمین فواره زده چشمسان برون آمدم از چشمه به جوی از جوی به روده از روده به دریای از دریای به بحر و از بحر به اقیانوس ره پیمودم و عالمگیر شدم خورشید مرا به خود جذب نمود خود را قربان او ساختم و دوباره به آسمان رجوع نمودم در جامعه ابر پیچیده به صورت باران رحمت فرو باریدم و احیاگری زمین طبیعت شدم در پیراهن حریری برف در کوه‌های یخ بستم شکرگزارم که در این جهان قسمت مرا برای عالم هستی سروری دوراندیش تاجیکستان شما کشف کرد می بالم که با دیده احیاگری هر روز شما را نوروز و سرزمین بهشت آسایتان را شکوفاتر می سازم خجسته باد نوروز قدری آب می دانند جاویدان همچو آب می مانند تاجیکستان بهشت این دنیاست مخزن آب پاک این دنیاست رودهایش
روانی پاکی اوست، چشمه هایش جهانی پاکی اوست، سرورش آب را مقدر کرد، عالمی را بدان مسخر کرد. او بود و قدر آب بالا شد، آب وردی زبانی دنیا شد. پیشوا همچو آب ما روان بادا، چشمه پاکی تاجیکان بادا. پیشوا قدر آب می داند، جاویدان همچو آب می ماند. سیری گلیستان غنیمت است، بزمی وصال و غنچه خندان غنیمت است. با قامتی خمی در روان سوی بوستان، نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است. نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است. آمد بهار و سیری گلیستان غنیمت است، بزمی وصال و غنچه خندان غنیمت است. با قامتی خمی در روان سوی بوستان، نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است. نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است. پهلوی خود زی خاکی چمن برنمی کشم، چون سایه خواب زیری درختان غنیمت است. ای سیدا چو باد بهر جانی بمرم، برگیدی خش کرد که دور
رای ابریشم نه تنها وصلگری مرزها، بلکه وصلگری دلها و عامل پایداری و بردوامی رابطه های نیک انسان ها و کشور هاست. از برکت استقلال این روز دروازه های کشور در 4 سمت آن برای پذیرایی مسافران و مهمانان و سیاحان عالم باز است. خوشا سرزمین زرخیز تاجیکستان با کوه‌های آسمان بوس و پیریخ‌های بزرگ آن که کانی بی‌بهای نعمت‌های مادی، غنی‌ترین گنجوری معدن‌های صناعتی و یکی از مخزن‌های بی همتای آب‌های مصفای عالم انسانی است. تاجیکستان بهشتی جاویدان، قله‌های آسمان بوس و رودهای روان، باغ و چمن‌های دلفریب، زمین زرخیز و گنج‌های نادرت عالم اسرار زندگی را می‌ماند. بگذار این سرزمین دلفریب با مردمان نجیب و مهمان نواز و صلح آفرین و وحدت پسندش همیشه سرسبز و آبادان باشد. تاجیکستانم چه زیبا، ای بهشتی روی دنیا، جنتی را کرده بینا در حصاری کوه و دریا، مزرعه خورشید و نوری، مخزن آب مصفا، خانه امید و ارمان، سرزمینی باغ و گلها. افتخارم از تو باشد از زمین تا بر ثریا.
بشین شیرین نشین این شیرین نوروزی ماست هم بشین شیرین نشین این شیرین نوروزی ماست هفشین و هفسین هم شیرین نوروزی ماست هفشین و هفسین هم شیرین نوروزی ماست آیا آیا آی نورانی نما ایام را آیا آیا آی نورانی نما ایام را سینه سینه سین یاسین سین نوروزی ماست سینه سینه سین یاسین سین نوروزی ماست همشین شیرین نشین این شین نوروزی ماست هفشین و هفسین هم شین نوروزی ماست هفشین و هفسین هم شین نوروزی ماست وانما آینه ای امید را خود را ببین وانما آینه ای امید را خود را ببین دیدنی دیدار یار آیین نوروزی ماست دیدنی دیدار یار آیین نوروزی ماست همشین شیرین نشین این شین نوروزی ماست هفشین و هفسین هم شین نوروزی ماست هفشین و هفسین هم شین نوروزی ماست صدم و سه برگ پایانداز نو انداختم در قدم های گلم آیین نوروزی ماست در قدم های گلم آیین نوروزی ماست دفتری اعمال است حرفی نکو سرشار با دفتری اعمال است حرفی نکو سرشار با نظم و نثرش تا گلو نسرین نوروزی ما نظم و نثرش تا گلو نسرین نوروزی ما همشین شیرین نشین این شین نوروزی ماست هفشین و هفسین هم شیرین نوروزی ماست هفشین و هفسین هم شیرین نوروزی ماست مانکی خوب سبز دمانت سمنک مانکی خوب شیر دوانت سمنک مانکی خوب سبز دمانت سمنک مانکی خوب شیر دوانت سمنک مانکی در روی تفی لخچه علا سوختن چیست بیدانت سمنک سوختن چیست بیدانت سمنک مانکی خوب سبز دمانت سمنک مانکی خوب شیر دوانت سمنک چروغ ساوی عروس از دهان آب روانت سمنک سرخ گردیده چروغ ساوی عروس از دهان آب روانت سمنک هر کس لالی ندارد بیرود زود در کاسه بیماند سمنک زود در کاسه بیماند سمنک مانکی خوب سبز دمانت سمنک مانکی خوب شیر دوانت سمنک ای گلشی ابونه
بهار آمد دلها به شکار آمد بین فصل بهار آمد دلها به شکار آمد قد سرو سلیمانی یار آمد یار آمد قد سرو سلیمانی یار آمد یار آمد یار آمد و یار آمد من ناله بهارم دل شخو به قرارم من ناله بهارم دل شخو به قرارم در دل هوسه دارم در دل هوسه دارم بینم جمال یارم بینم جمال یارم نوروز رسید و من روم دیدن یار آویزه کنم دو دست در گردن یار مردم همه سر و دامن کوه روند من سر کنم در چمن دامن یار مردم همه سر و دامن کوه روند من سر کنم در چمن دامن یار من ناله بهارم دل شخو به قرارم من ناله بهارم دل شخو به قرارم در دل هوسه دارم در دل هوسه دارم بینم جمال یارم بینم جمال یارم نوروزی بهاران شد بعدش شد من دینگره هم سبزه و باران شد هم سبزه و باران شده نوروز شد و دل شادم از بندی غم آزادم نوروز شد و دل شادم از بندی غم آزادم سوادی بیده بابا وظیفه استادم سوادی بیده بابا وظیفه استادم های های گل گردانم های های گل گردانم های های گل گردانم های های گل گردانم رضا بارانای میباری بیبا رضا بارانای میباری بیبا های رضا بارانای میباری بیبا رضا بارانای میباری بیبا سبزه و گل روی در فصل بهار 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 نوروز رسید یاری پیروزی من رضا بارانای میباری بیبا یکم تو بیا برای دلسوزی من سبزه و گل روی در فصل بهار غمای تو کنند اما امروز رضا بارانای میباری بیبا پشت از غمی تونست نوروزی من سبزه و گل روی در فصل بهار های رضا بارانای میباری بیبا رضا بارانای میباری بیبا سبزه و گل روی در فصل بهار سبزه و گل روی در فصل بهار های گلما های گلما عشقکی تو جا در دل ما های گلی لاله گل ما عشقکی تو در دل ما های گل گلی سیاه گوش دختر زد در بری روش های گلما های گلما های گلما این شب چه شب شبیه نازندانه رضا بارانای میباری بیبا لبهای عقیق یار تگی دندانه سبزه و گل روی در فصل بهار در کار
وصفی تو آمد به دیار سنم وصفی تو آمد به دیار سنم رفت از من صبر و قرار سنم رفت از من صبر و قرار سنم دل زیغنیش که تیار سنم سینه ای من تختی تو یار سنم سینه ای من تختی تو یار سنم شالی زرین را به سر انداختی گردی لبانت شکر انداختی گردی لبانت شکر انداختی بر منی مسکین نظر انداختی بر منی مسکین نظر انداختی با تو شدم عاشقی زار سنم با تو شدم عاشقی زار سنم نخفتم دیلارم نیامد فریاد کشیدم دیلارم نیامد هر سو دویدم گلم را ندیدم هر سو دویدم گلم را ندیدم فریاد کشیدم دیلارم نیامد به گلزار رسیدم گلم را ندیدم به گلزار رسیدم گلم را ندیدم فریاد کشیدم دیلارم نیامد یار شیرین کاکلت افتاد روی کسه اونچه در وقتی سحر از برگی گل نازک است اونچه در وقتی سحر از برگی گل نازک است حسنی دلارای تو دل دادم من به تو چشمانی بادام تو نبرد چشمانی بادام تو یار شیرین کاکلت افتاد روی کسه اونچه در وقتی سحر از برگی گل نازک است اونچه در وقتی سحر از برگی گل نازک است دخترکی سفیدکی یک دونه در حسن و جمالی تو شدم دیوونه دیوونه منم خلقی خدا میدوند شاید که تو را نصیب من گردوند دیوونه منم خلقی خدا میدوند شاید که تو را نصیب من گردوند یارم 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 ای یاری دل آزارم یارم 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 از تو علم ها دارم پروانه موسوی چراغ اومدیم مجنونم و لیلی را سراغ اومدیم من بلبلم و میل ندارم به چمن بابوی بنفش سیری باغ اومدیم من بلبلم و میل ندارم به چمن بابوی بنفش سیری باغ اومدیم یارم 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 ای یاری دل آزارم یارم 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 از تو علم ها دارم این کرت سفیدی به قرار اومد و رفت دو کوزه یا بوش به کنار اومد و رفت گفتم بیروم کوزه یا بکشه گیرم مانندکی
آزادی این آمد این آمد بندشم آزادی این آمد این آمد یک دانه به دو دادی این آمد این آمد صد باغ مزید آمد این آمد این آمد صد باغ مزید آمد این آمد این آمد این آمد این آمد این آمد ایوان پری آزاد نوروز مبارک باد ایوان پری آزاد نوروز مبارک باد ای صبح دلی آباد نوروز مبارک باد احیای سمایی را درهای رهایی را بر روی شما بکشاد نوروز مبارک باد بر روی شما بکشاد نوروز مبارک باد هر سبز زبان دارد هر غنچه دهان دارد شادی بکند ارشاد نوروز مبارک باد هر سبز زبان دارد هر غنچه دهان دارد شادی بکند ارشاد نوروز مبارک باد ای جان هزاران جان ای عشق هزاران عشق ای داد هزاران داد نوروز مبارک باد ای داد هزاران داد نوروز مبارک باد چون فیضی بقا آمد چون لطفی خدا آمد فریاد رسید فریاد نوروز مبارک باد گفتاری نکو آرید کرداری نکو آرید دینداری نکو دریاد نوروز مبارک باد این مهری فزون تر باد تا با چونین تر باد آزاد شب و آزاد نوروز مبارک باد آزاد شب و آزاد نوروز مبارک باد ای صبح دلی آباد نوروز مبارک باد بر خاندانی تاجیکان آمد بهاری نازنین در دشت ها گل ها شکوفت خوش رنگ شد روی زمین دیل داده های گل پرست گل های نوروزی بدست دیل داده های گل پرست گل های نوروزی بدست از بوی گل گردیدم است با شور و شرم است تو الست شعر و غزل خوان آمده چون اندل بانی چمن صد شکر گویم از وطن چاخیر بهاری جاویدان از خالق جسم و روان بر تاجیکستان آمده بر خاندانی تاجیکان آمد بهاری نازنین در دشت ها گل ها شکوفت خوش رنگ شد روی زمین سیبی گلیستان آمده شعر و غزل خوان آمده بر تاجیکستان آمده بر خاکی وطن هوایی نوروز آمد نوروز آمد نوروز آمد از شعر
با کوچه تو در رقص با خاندان دان گل بسی نشادی و فرح بشان شاخ شاخ گل شکستی لشکری غم است سپاهی شادی آمده بهاری ما و تو رسید که دید به خانه گل بیا بسن هم وطن که بزم عاشقی رسید ترانه از در و شراب به خانه تاجیکی رسید بیا که صوت ما رسد برقص و شادی تا فلک و روزی نو همه شینیم به بزم عیش با ملک او نوروز خوج است پای بیا بیا آرزوی کیان و کی بیا بیا او نوروز خوج است پای بیا بیا آرزوی کیان و کی بیا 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 دلی ما میرسد ها کشتی مراد بر ساحلی ما میرسد دوستی ما میرسد هم شهری ما میرسد ها جمشیدی عجم بر منزلی ما میرسد نوروز از هموطن او نوروز خوج است پای بیا بیا آرزوی کیان و کی بیا بیا با کوچه تو در رقص با خاندان دان گل بسی نشادی و فرح بشان شاخ شاخ گل شکستی لشکری غم است سپاهی شادی آمده بهاری ما و تو رسید که دید به خانه گل بیا نوروز راهی رهایی از محبسی جان تو به نوایی ای نوازا با نغمه بازا تنگ از قلبم در موجی رویا امواجی دریا
ابری تمنا ابری تمنا تنها من و تو تنها شب دل تنها من رفت تنها چی مشکل تنها من و تو تنها شب دل تنها من رفت تنها چی مشکل چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باغی عشقی دلم تنها یک تا دلبری چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باغی عشقی دلم تنها یک تا دلبری روزی پگاهی در نیم مراهی بردی دلم را با نیم نگاهی رفتم نامی تو را صدا کردم آخر دیگر به تو چی دل سردم به دیداری رویت دیوانه می گردم نازنین چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باغی عشقی دلم تنها یک تا دلبری ابرو سیاهی بهتر زی ماهی ریزم زی پایت هرچی بخواهی رفتی قلبی مرا کجا بردی با قهر و نازت تو دل آزردی برگرد آخر بر من دلت را نسپردی نازنین چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باغی عشقی دلم تنها یک تا دلبری چشمانت نیلوفری از دنیا تو بهتری در باغی عشقی دلم تنها یک تا دلبری جان خوش خنده کنه
حالا کجا باشی کجا ای بلبلی شیرین صدا حالا کجا باشی کجا ای بلبلی شیرین صدا از چی که پیشم نامدی گرمی ببخشای مرا از چی که پیشم نامدی گرمی ببخشای مرا نه تو دیگر بعد از این باید نبینی اشکی من بگو نباشه کشکی اندوه و درد و رشکی من نه تو دیگر بعد از این باید نبینی اشکی من بگو نباشه کشکی اندوه و درد و رشکی من در عالم من غیر تو آغاز و انجام نبود در عالم من غیر تو آغاز و انجام نبود اما در آن لحظه ها رفتن چون بود و نبود اما در آن لحظه ها رفتن چون بود و نبود نه تو دیگر بعد از این باید نبینی اشکی من بگو نباشه کشکی اندوه و درد و رشکی من نه تو دیگر بعد از این باید نبینی اشکی من بگو نباشه کشکی اندوه و درد و رشکی من تو دیگر بعد از این نه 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 تو دیگر بعد از این باید نبینی اشکی من بگو نباشه کشکی اندوه و درد و رشکی من نه تو دیگر بعد از این باید نبینی اشکی من بگو نباشه کشکی اندوه و درد و رشکی من گلدره ها شرشره ها خوش خبر از خماری نوروز منظری نو بهاری نوروز خبر از خماری نوروز دامنی گل نگاری نوروز چمن چمن تمنازی عشق جهان جهان تجلازی عشق باغی وطن گلارازی عشقی دور و زمان کناری نوروز عاشق انتظاری نوروز گلدره ها شرشره ها خوش خبر از خماری نوروز دامنی گل نگاری نوروز گل نگاری نوروز گل درهای
شرهای همزبانی در ره یار گل پیشانی خوش خبر از خماری نوروز زیب و فریدی یاری نوروز گل درها شرشرها خوش خبر از خماری نوروز دامنی گل نگاری نوروز خوش خبر از خماری نوروز دامنی گل نگاری نوروز زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده قاشات قلم زده آچیق خش روشیدی روی دلم غم زده روی دلم غم زده زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده ای قاشات قلم زده ای آچیق خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای آچیق خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده ای زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده ای در غمی فندی شما من بیا ای گل بدن باره ببوسم اما لبانی چوقندی شما من بیا ای گل بدن باره ببوسم اما لبانی چوقندی شما من زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده ای قاشات قلم زده ای آچیق خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده ای زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده ای تو را میبینم و تبم شود خوش اگر باره مرا گیری به آغوش تو را هرگز نمی سازم فراموش اگر باره مرا گیری به آغوش تو را هرگز نمی سازم فراموش زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده ای قاشات قلم زده ای آچیق خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای آچیق خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده ای زلفات خم خم زده ای قاشات قلم زده ای بیا منیسی جانو دلی من نوروز بیا خوشبو شود از بود مشامی دلی من نوروز بیا خوشبو شود از بود مشامی دلی من نوروز بیا سرسبز شود برگی خزانی دلی من سرسبز شود برگی خزانی دلی من دلی من دلی من بلبل بی سرایت به مقامی دلی من نوروز بیا بلبل بی سرایت به مقامی دلی من
نوروز آمد از آمدنت سبز شود دشت و دمن از آمدنت سبز شود دشت و دمن خورشیدی بهار عالم افروز آمد خورشیدی بهار عالم افروز آمد نوروز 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 آمد ای نوروز آمد باز تو همانی که مرا پروری چون غنچه پرناز تو نمانی که شبم بی کس و بی همدم و همراز تو همانی که با من داده بال و پر و پرواز تو نمانی که پر و بال با غربت بکنم خانه ارمان منی ای وطن روزه ایمان منی ای وطن همسر و سامان منی ای وطن جان منی ای وطن خانه ارمان منی ای وطن روزه ایمان منی ای وطن همسر و سامان منی ای وطن جان منی ای وطن تو عزیزی مثل آن آیت زیبای پدرها تو عزیزی مثل خورشید درخشان سحرها تو عزیزی با همان مرد وطن پرور و سالار تو عزیزی با همان گنج گران مایه و آثار خانه ارمان منی ای وطن روزه ایمان منی ای وطن همسر و سامان منی ای وطن جان منی ای وطن خانه ارمان منی ای وطن روزه ایمان منی ای وطن همسر و سامان منی ای وطن جان منی ای وطن خانه ارمان منی ای وطن روزه ایمان منی ای وطن همسر و سامان منی ای وطن جان منی ای وطن زیبا وطن دارم خوش منظر و خوش نام است شکرانه هزاران بار آسوده و آرام است دارد وطن استقلال هم خاکی بلند اقبال اول قدمی نوروز بزمی گلی بادام است دارد وطن استقلال هم خلقی بلند اقبال اول قدمی نوروز بزمی گلی بادام است زیبا وطن دارم گلزاری گلی شادی در هر قدمش فارم آزادی و آبادی گنج و گوهرش بسیار باغ و ثمرش بسیار کوه کمرش بسیار دشت و دمن و وادی وطن باغ و بهارم همه دار و مدارم توی اوج و برارم توی شعر و شیارم وطن باغ و بهارم همه دار و مدارم توی اوج و برارم توی شعر و شیارم چی دنیای تو شیرین تمنای تو شیرین چی دنیای تو شیرین تمنای تو شیرین سراپای تو شیرین غمی
دنیا ندارم، سراپای تو شیرین غمی دنیا ندارم. وطن گنجینی آقا، وطن جام دیلر باد، واسه پرچمی ناموس بهی ثروتی ایسان. وطن گنجینی آقا، وطن عالمی ارمان، وطن پرچمی ناموس، وطن ثروتی ایسان. وطن گنجینی آقا، وطن عالمی ارمان، وطن پرچمی ناموس، وطن ثروتی ایسان. وطن باغ و بهارم، همه دار و مدارم، توی اوج و برارم، توی شعر و شعارم.
سرزمینی من سرزمینی من سرزمینی من سرزمینی من سرزمینی من سرزمینی مهر و ماه و عشق و زندگی جان فدای آب و خاک و باد و آتشت قله های تو نشانی غیرت و غرور صد چمن شکفته در هوای دلکشت قله های تو نشانی غیرت و غرور صد چمن شکفته در هوای دلکشت سرزمینی من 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 گرچه کوچکی ولی لطیف و بغشی مثل کودکانی به گناهی نازنین دوست دارم چنان که طفلی خش را میپرستمت به جان و تن سرزمین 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 سرزمینی من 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 خانه امید تاجیکانی عالمی سرزمینی پاک و با صفا و دلپذیر خدمت نکرده ام که لایقی تو بار جان فدای توست عزیزی من بگیر سرزمین سرزمین سرزمینی من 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 بعد از کشف اعتدال روز و شب نوروز به برگزیده ترین آیین نیاگان تبدیل یافته ابدالله باد پایدار میماند زیهی ای مردم نجیب نوروز آفرین با پیشوای معظمی خود هر روزتان نوروز و نوروزتان پیروز باد تاجیکستان ملک خوشگل است خانه ارمان و امید است هر کجای بیگری مهر است هر کجای پرنهید است آبی ما صاف و دلی ما صاف آستانی منزلی ما صاف
این گلبن زیبا از نام اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت جناب عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به اهل هنر اهدا می گردد. سلامت باشید، سلامت باشید. از نام همه حاضرین من منتداری خود و منتداری تمام اشتراک کنندگان را به اهل صنعت، فرهنگ، همه اشتراک کنندگان، بسته‌کاران، صنعتکاران، هوسکاران، نورسان، جوانان که در این چهاربینی با شکوه فعالانه اشتراک کردند طبع مردم تاجیکستان را شاد گردانیدند، از صمیم قلبم منتداری بیان میکنم. بسیار چهاربینی سطح بلند. من از راه دور کوشش کردم از شهر نیویورک که امریکا که به این چهاربینی و محفل شما رسم. بسیار و تمام خستگی من این لحظه بیرون گشت. احسن، آفرین، ایجاد کنید. جشن نوروز جشن مردمی است، جشن فیروزی است، جشنی هست که هر کدام ما چی در زندگی، چی در کار، فعالیت ایجادی، عموما در روزگار، همه چیزی که در دوام سال کمبودی، نارسایی، یک بحث و مناظره، یک تاریکی سیاهی که در قبل داشتیم، آنها را حتما باید شب 21 از قلب‌های خود دور سازیم، پاک سازیم، آزاده باشیم و آرزوی امید و جشن نوروزی همین است که سال نو را مردم اجداد ما شما با قلب‌های پاک، با نیت‌های نیک جشن می‌گرفتند، با آن خاطر که سال صلح و وفا باشد، با برکت بیاید و در هر خاندان باید نیک روزی، فیض و برکت عطا کند. به شهروندان شهر دوشنبه یک جهان تشکر برای دستگیری صمیمیتان از رهبریت جوان شهر دوشنبه. البته خیلی باز زحمت کشیدن آماده کار است، زحمت کشیدن آماده کار که پایتختمان و دولتمان، مملکتمان باز هم آباد و زیبا گردد و سطح و صفت زندگی اهالی مملکت باز هم خوبتر و بهتر شود. آرزوی من همین است که خدا کند هر روز زندگی هر یک فردی تاجیک را مثل همین روز نوروزی گرداند. بار دیگر جشن نوروز مبارک باشد. هموطنان عزیز سلامت باشد، خوشبخت باشد. یک جان تشکر. احسن به شما، احسن، آفرین. به همه تشکیل کنندگان رهبریت شهر دوشنبه، نایه ها، با همه ساختارهای شهر دوشنبه منتداری خود را بیان میکنم. لیکن حالا هم این کم است. زحمت کشیدن آماده کار، باز هم زحمت کشیدن آماده کار، شهرمان به شهر گلستان تبدیل بیم. جشن نوروز مبارک باشد. از حاضرین
از حاضرین این همایش خواهش میکنم با خدمت تمام قریب 5000 نفره اهل سنت و فرهنگ و نورسان و جوانان یک قرصک آسمانکف این تحفه بهترین بر شما. سلامت باشید. احسن، آفرین. سلامت باشید، خوشبخت باشید.
حفظ میکنیم.